دیگه آداپتور نخر. میگی چرا؟ چون خیلی ساده میتونی واسه خودت آداپتور بسازی. من واسه راه اندازی این نئون پلکسی آداپتور نداشتم، اونم با آمپر بالا. پس تو خرت و پرتام گشتم تا این ترانسو دیدم، گفتم این خودشه، بریم ادامه آموزشو ببینیم. یه ترانس 12 ولت میخوایم که توی لوازم قدیمی زیاد پیدا میشه که من از اسپیکر قدیمی در آوردم. همینطور که میبینی این ترانس 6 تا سیم داره، 2 تا آبی که 10 ولته، 2 تا سفید هم 8 ولته و 2 تا سیم زرد داریم که 12 ولت ایسی هست. حالا باید چی کار کنیم؟ باید این برق ایسی مونو به دیسی تبدیل کنیم. چطوری؟ توی ادامه ویدیو میبینیم. قطعات مورد نیازمون 4 تا دیود 1N5408 و یه خازن 25 ولت 4700 میکروفارادی. با اینا میشه کار رو جمع کرد. طبق تصویر دیودها رو با رعایت آنود و کاتودش به هم لحیم میکنیم و بعدش خازن رو که خیلی توی ولتاژ خروجی تأثیر داره. درشت سیمی که از ترانس میاد مثبت و منفی نداره، کافیه طبق تصویر لحیمش کنیم بین دو طرف دیودا. سیم منفیمون و مثبتمون هم سمت مثبت خازن، همینجور که توی تصویر داریم میبینیم ما بین دیودا. و تمام به همین راحتی شما یک ترانس 12 ولت بین 3 تا 9 آمپر دارید، بستگی به ترانستون داره. همینجور که میبینید یه صدای ریزی هم داشت میداد، تیک تیک تیک. خب این مولتی متر هم بگیریم، به به 14 ولت داده، به خاطر اینکه از خازن 35 ولت استفاده کردیم وگرنه همون 12 بهمون میداد. خب بریم واسه تستش. اینجا یه لامپ 5 وات 12 ولت 5 وات، چون سریع داغ میشد دیگه فقط همین قسمتشو گرفتم. خب حالا بریم سراغ LED های بلوکی. ولی عجب نوری داشت، مخصوص این بود که حالا یه واسه فیلم برداری نور عجیب میده، نمیدونستم، خیلی نور خوبی داشت. خب بریم نئون پلکسی ها رو هم وصل کنیم. الان همزمان هم بلوکی میبینید که چند تا هم هست، هم نئون پلکسی سفیدمون و هم آبیمون که هر کدوم 1 متر هستن. به نظر من که بهترین راه بود واسه این که من بتونم اینو راه بندازم. آداپتور دارم ولی نیاز دارم واسه کلیپ ها. امیدوارم از این آموزش خوشتون اومده باشه. توی کامنت ها دارم صحبت میکنم، توی کامنت ها داریم بگین، بهم بگین صحبت کنم یا نکنم، کدوم بهتره. لطفاً لایک، کامنت و سابسکرایب یادتون نره. خیلی خیلی دوستتون دارم. خداحافظ.